زیست میگه من از 7% خون تشکیل شدم. شیمی میگه من از 45% آب تشکیل شدم. فیزیک میگه من از 99.9% جای خالی تشکیل شدم. ولی من میگم از 100% دوست داشتن تو تشکیل شدم. من عاشق شدم. عاشق جسمت نه، عاشق اون آهنگ مورد علاقت که میگه اگه یه روزی نوم تو گوش من صدا کنه، اگه یه روزی نوم تو گوش من صدا کنه، دوباره باز غمت بیاد که منو مبتلا کنه. به دل میگم کاریش نباشه، بذاره درد تو دواشه، بره توی تموم جونم که باز برات آواز بخونم. که اون شب توی ماشین با صدای بلند باهاش میخوندیم عاشق اون فیلمی که دوست داری و هر بار که میبینیم خودمون میذاریم جای شخصیت اون لحظه های درام و رومانتیک رو با هم میسازیم. من عاشق ساختنم، عاشق پیشرفت، عاشق این دنیا کنار تو، با تو، عاشق رنگ نارنجی که تو دوستش داری. من عاشق جسمت نه، عاشق 21 گرم وجودت شدم که توی دنیاهای دیگه هم دنبالت میگردم تا دوباره همه چی رو تجربه کنیم. میدونی تو فرق داری، تو زیباترین راز منی. هیچ کی قدر تو نمیتونه حال من عوض کنه. میتونم بد باشم اما نه، چه دلیل داره تو هستی بد باشم. من تو رو به اندازه تموم غمهات، به اندازه تک تک کلماتی که بهت حس ناکافی بودن داده، به اندازه دونه دونه عشقایی که از چشمات باریده، به اندازه تمام سیگارایی که از سر درد پشت به پشت کشیدی، به اندازه متر به متر این شهر که توی حال بدمون با هم قدم زدیم، به اندازه زندگی نکردت دوست دارم.